با چهره‌ای آشنا بشیم که در دنیای دانشگاه، سیاست، رسانه و فرهنگ زلزله فکری به پا کرد. ادوارد سعید، منتقد پرآوازه، روشنفکری که جهان عرب رو از قالب کلیشه‌ای که غرب براش ساخته بود بیرون کشید. سلام همراهان گرامی. ادوارد سعید در سال 1935 در بیت المقدس به دنیا آمد. خانواده‌اش اصالتاً فلسطینی لبنانی بودند، اما او بیشتر در مصر بزرگ شد و بعد برای تحصیل به آمریکا رفت. در دانشگاه هاروارد تحصیل کرد و در نهایت استاد ادبیات تطبیقی در دانشگاه کلمبیا در نیویورک شد. تا زمان مرگش در سال 2003 یکی از برجسته ترین روشنفکران جهان عرب و یکی از صداهای اصلی دفاع از حقوق فلسطین بود. سعید کارش را در زمینه ادبیات آغاز کرد، اما خیلی زود فهمید که در پس بسیاری از متون غربی نگاه سلطه‌گرانه‌ای به شرق پنهان شده. همین باعث شد دست به نگارش کتابی بزنه که یکی از تاثیرگذارترین آثار قرن 20 شد. کتاب شرق شناسی. در این کتاب سعید نشون میده که چطور غرب، اروپا و آمریکا در طول قرنها تصویری ساختگی و تحقیرآمیز از شرق یعنی خاورمیانه، آسیا و جهان اسلام ارائه داده. به گفته او شرق برای غرب جایی خیالیه، پر از خشونت، تعصب، جادو و زنستیزی. این تصویر ساختگی ابزار سلطه فرهنگی و سیاسی بود. این کتاب موجی عظیم از بحث و واکنش در دنیای دانشگاهی، رسانه‌ای و سیاسی ایجاد کرد. خیلی ها گفتن این کتاب چشم ما را باز کرد. ادوارد سعید فقط در کلاس درس نمی ماند. او با صدای بلند علیه اشغال فلسطین، سیاست‌های استعماری غرب، جنگ طلبی آمریکا در خاورمیانه، رسانه‌هایی که مسلمان‌ها را به عنوان تروریست نشون می‌دادند، سخنرانی می‌کرد، مقاله می‌نوشت و در مصاحبه‌های تلویزیونی حضور می‌یافت. سعید گفت شما شرق را نمی‌فهمید. فقط آنچه دوست دارید ببینید و روایت می کنید. او به بسیاری از دانشجویان و روشنفکران جهان عرب و جهان سوم امید داد که روایت خودشون رو بسازن، نه فقط تماشاگر روایت دیگران باشند. او روشنفکری بود که مرز بین ادبیات، سیاست، تاریخ و فرهنگ رو شکست. کسی که به شرق قدرت داد تا خودش رو روایت کنه. اگر از این مدل شخصیت‌های الهام بخش خوشت میاد، کانال رو سابسکرایب کن و نظرتو درباره نقش رسانه و فرهنگ در شکل دادن تصویر ملت‌ها برام بنویس.